آن که الله گفتنی نیازمند عین لبیک گفتنی حق است. آنیه که الله می گفتی شبه، تا که شیرین می شد از ذکرش لبه. گفت شیطان آخر بسیارگو، این همه الله را لبیک کو. می نآید یک جواب از پیش تخت، چند الله می زنی با روی سخت. او شکسته دل شد و بنهاد سر، دید در خواب او خضر را در خضر. گفت هین از ذکر چون وامانده ای، چون پشیمانی از آن کش خوانده ای. گفت لبیکم نمی آید جواب، زان همی ترسم که باشم رد باب. گفت آن الله تو لبیک ماست، وان نیاز و درد و سوزد پیک ماست. حیله ها و چاره جویی های تو، جذب ما بود و گشاد این پای تو. ترس و عشق تو کمند لطف ماست، زیر هر یا رب تو لبیک هاست. جان جاهل زین دعا جز دور نیست، زان که یا رب گفتنش دستور نیست. بر دهان و بر لبش قفل است و بند، تا ننالد با خدا وقتی گزند. داد مر فرعون را 100 ملک و مال، تا بکرد او دعوی عز و جلال. در همه عمرش ندید او دردی سر، تا ننالد سوی حق آن بدگوهر. داد او را جمله ملک این جهان، حق ندادش درد و رنج و اندوهان. درد آمد بهتر از ملک جهان، تا بخواهی مر خدا را در نهان. خواندن بی درد از افسردگی است، خواندن با درد از دل بردگی است. آن کشیدن زیر لب آواز را، یاد کردن مبدأ و آغاز را. آن شده آوازی صافی و حزین، ای خدا وی مستغاث و ای معین. ناله سگ در رهش بی جذبه نیست، زان که هر راغب اسیری رهزن است. چون سگی کهفی که از مردار رست، بر سر خوان شهنشاهان نشست. تا قیامت می خورد او پیش غار، آب رحمت عارفانه بی تغار. ای بسا سگ پوست کو را نام نیست، لیک اندر پرده بی آن جام نیست. جان بده از بهر این جام ای پسر، بی جهاد و صبر کی باشد ظفر. صبر کردن بهر این نبود خرج، صبر کن که صبر مفتاح الفرج. زین کمین بی صبر و حزم کس نرست، حزم را خود صبر آمد پا و دست. حزم کن از خورد کین زهرین گیاست، حزم کردن زور و نوری انبیاست. کاه باشد کو به هر بادی جهد، کوه کی مر باد را وزنی نهد.